اللهم اجعلنا ممن نوى فعمل ولا تجعلنا ممن شقی فکسل ولا ممن هو علی غیر عمل یتکل. پروردگارا ما را از کسانی قرار بده که با نیت، با قصد، با معرفت عمل انجام میدهند. عمل هدفدار، عمل همراه با نیت، عملی که از پیش معلوم است که در چه جهتی و به سمت چه مقصدی است. ممن نوی فعمل ولا تجعلنا ممن شقی فکسل. ما را از اون تیر روزانی قرار نده که دچار تنبلی و بیکارگی است. کسالت یعنی تنبلی، یعنی بیکارگی. ما را از اینها قرار نده. ولا ممن علی غیر عمل یتکل. ما رو از کسانی قرار نده که تکیهشون به چیزی غیر از عمل است. نشستن و آرزو کردن و بافتن مطالبی به یکدیگر در جلسات بدون اینکه عملی به دنبال اون باشد. از اینها ما رو قرار نده.